سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما کم کم داریم آماده میشیم چون که قراره بریم به یکی از مناطق سردسیر و کوهستانی ایران، به منطقه طالقان که توی رشته کوههای البرز هستش و الانم فکر می‌کنم که هوا اونجا باید برفی باشه چون خیلی سرده اونجا هوا. ما قراره که یکی دو شب در هتل کیمیا که یکی از بهترین هتل‌های طالقان هست بمونیم و طی یک ویدیو هم هتل رو بهتون نشون بدیم و هم منطقه طالقان رو که توی زمستون فوق‌العاده جذاب هستش. فقط امیدوارم که شرایط طوری باشه که حداقل با این هوا بتونیم برسیم به هتل. پس پیشنهاد می‌کنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. خب ما الان ماشین رو پارک کردیم تو پارکینگ هتل، دقیقاً کنارش هستش و یه برف خیلی قشنگی هم که داره میاد. جای همتون واقعا خالی. اینجا رو نگاه کنید، دقیقاً رو به خود سد طالقان هستش. اینجا البته الان معلوم نیست، من هوا صاف شد بهتون نشون میدم. هوا هم خیلی سرده و اینکه جای همتون خالی دیگه، فوق‌العاده است، فوق‌العاده. و مهسا هم که اینجا هستش میبینید. خب بریم که هتل رو بهتون نشون بدم، لابیشو، و بعدش هم اتاقم بهتون نشون بدم ببینیم که چه ویوی داره. بریم که با هم دیگه ببینیم. این از ورودی هتل کیمیای طالقان که دارید میبینید. اینجا یه سری ماشینا دارن میرن، گیر کردن، زنجیر چرخ ندارن. ببینیم هتل چجوریه. اینا البته یه دونه تک زنجیر بسته بودا. این هم اتاقی که ما رزرو کردیم که دارید میبینید، خیلی باصفاه. هتل کیمیا 8 ساله که افتتاح شده و 30 تا اتاق داره. حالا بهتون توضیح میدم که قیمتش هم چقدر بود. از اینجا شروع کنیم. اینجا سرویس بهداشتی هستش.
من سعی میکنم مثل همیشه عین ویدیوهای قبلی همه چی رو بهتون نشون بدم که اگه یه روزی خواستید بیاید تو این هتل بدونید که این هتل چی داره و چی نداره. این اتاقی که ما گرفتیم سرویس ایرانی نداره و فقط سرویس فرنگی داره. خیلی اتاق جمع و جور خوبیه. اینجا هم بهتون نشون بدم 2 تا حوله اینجا هستش، این پایین هم دمپایی و 2 تا حوله هم اون پایین هستش. این اتاق رو ما در واقع شبی 3,400,000 تومان گرفتیم که به دلار هم تبدیل کنم مخاطبای خارجی بدونم میشه حدود شبی حدود 60 تا 65 دلار. اینجا هم که دارید میبینید چه چیزایی هتل داره، چای ساز و غیره. ما چون بقیه اتاقهای این هتل پر بود در زمانی که اینجا هستیم، ما دیگه اتاق 4 تخته رو گرفتیم که رو به این سد یا دریاچه باشه، چون واقعا چه تابستون بیان چه زمستون فوق‌العاده زیباست. من و مهسا الان اومدیم بیرون یه گشتی بزنیم دور هتل و اینجا رو بهتون نشون بدیم چون خیلی برف قشنگی میباره و این سگ خوشگلم اینجا اینجاست. خیلی برف دست نخورده. راجع به طالقان بهتون بگم که شهرستان طالقان 1200 کیلومتر مربع در کل مساحت داره و در فاصله 135 کیلومتری از تهرانه. از شمال میرسه به استان مازندران و کلن یک منطقه بسیار خوش آب و هواییه که مخصوصا تابستون توریست های زیادی به اینجا میان و زیستگاه حیات وحش و گونه‌های گیاهی خیلی متنوعی هستش. گرگ و گراز و خرس و مخصوصا پلنگ ایرانی تو این منطقه هست و دیده شده. سرده، خیلی سرده واقعا. منطقه طالقان 86 تا روستا داره و از نظر لهجه و گویش یک گویش بسیار زیبایی داره و همچنین فرهنگ مردم طالقان بسیار کهن هستش چون برمیگرده به قرنها پیش که من حتما سعی میکنم در یک ویدیو جداگانه به فرهنگ و تمدن مردم طالقان بپردازم و اونها رو نشون بدم. یکی از خوبی‌های این هتل اگه اون اتاقی بگیرید که تراس داره، اتاق رو به سد و دریاچه، یه همچین منظری رو میتونید ببینید و نگاه کنید دیگه، خیلی فوق‌العاده است. من امیدوارم که تصویر بتونه قشنگ نشون بده. یه توضیح بهتون بدم. خب طالقان دقیقاً تو خود رشته کوه البرزه و به چند قسمت تقسیم میشه. مثلا اون قسمتی که شما دارید میبینید بهش میگن بالا طالقان که شاید دههای زیادی تو اون قسمت هستش و این قسمت هم که اینوره میشه پایین طالقان که اینور هم ممکنه که در واقع شاید 20 تا 15-20 تا روستا باشه و شما اینجا راحت میتونید بشینید از این فضا استفاده کنید. تابستون هم خیلی قشنگی خاص خودشو داره و یه چیزی که اینجا هستش اینه که میتونید اینجا یه خوردنی خوشمزه اینجوری درست کنید که مهسا اینا رو با ظرافت و بسیار زیبایی درست کردش و میتونید
این خوردنی خوشمزه رو در کنار این منظره فوق‌العاده بخورید و لذت ببرید. جای همتون واقعا خالیه. شب این هتل هم خیلی حس و حال خوبی داره، کلاً آرامش خاصی داره و اینکه اینجا یه دونه کافه هستش که برای خود هتل بریم ببینیم که کلاً چیا داره و قیمت هم بهتون بگیم. اینجا کافی شاپ هتل کیمیا هستش که دارید میبینید. کلاً خب خیلی خلوته. الان فصل در واقع اومدن مسافر زیاد به این منطقه نیست چون خیلی سرده، ولی تابستون اینجا بیاین که باید از خیلی مدت‌ها قبل رزرو کنید. اینجا میتونید تو این کافه هم تخته بازی کنید، بازی مافیا هست داره. اینم منو، ببینیم که قیمت‌ها چی هستش. انواع قهوه، اسپرسو، لته و چیزی که دارید میبینید. قیمتش هم که دارم میبینم از 40,000 تومان داره تا حدود 75,000 تومان. به دلار میشه 1 تا 1.5 دلار. اینور هم دمنوش انواع چایی ها هستش. قیمتش هم همون در واقع عین قهوه است. پایینم شیک شکلات که یه خورده قیمتش بیشتره، 120 تومانه. این کافه غذا هم داره مثل پیتزا، 180,000 تومان و در کل فیله مرغ سوخاری 200 تومان که میشه حدود 4 تا 5 دلار. این غذایی که ما گرفتیم، من یه دونه اسنک و ناگت مرغ و سیب زمینی که در کل با 2 تا نوشابه این غذا شد 260,000 تومان، حالا با مالیات و ارزش افزوده که میشه حدود 5-6 دلار. سلام، صبح بخیر دوستان. بیدار شدم و دیدن این منظره در اول صبح واقعا انرژی خوبی میده. بریم صبحانه رو بهتون نشون بدم. بعد صبحانه اومدیم دوباره بارش برف شروع شده، گفتیم این قسمت هم نشون بدیم بهتون. صبحانه خیلی ساده بود ولی منظره‌ای که میتونستید همراه صبحانه خوردن ببینید فوق‌العاده بود واقعا. اینجا پارکینگ هتله که اینجا میتونید ماشین رو پارک کنید و به راحتی به هتل برید. من خیلی دوست دارم که مرکز طالقان رو هم بهتون نشون بدم. مرکز طالقان یه شهر کوچیکیه که بهش میگن شهرک طالقان که الان با وجود این برف و این جاده نمیتونیم بریم و اونجا رو بهتون نشون بدیم. در واقع شاید بگم فاصله 10 دقیقه‌ای با ماشین تا مرکز طالقان این هتل داره
ولی هر وقت که هوا خوب شد حتما ویدیو میگیریم و مرکز طالقان یا همون شهرک طالقان رو بهتون نشون میدیم. اینجا مرکز طالقان هست یا بهش میگن شهرک طالقان. خیلی دوست داشتم هوا خوب بشه اینجا رو بهتون نشون بدم. کلا از هتل میتونید با 10 دقیقه رانندگی به اینجا برسید و پیشنهاد میکنم که هر وقت به طالقان اومدید شهرک رو بیایید ببینید، چون میتونید کلی سوغاتی‌های خوشمزه طالقان رو بخرید. گردوی طالقان خیلی معروفه و همچنین حالا میوه‌های دیگه و لبنیاتش که میتونید ماست و پنیر و کره محلی و همچنین دوغ محلی مثل همین چیزی که دارید میبینید بخرید و کلی در واقع لذت ببرید. عسل طالقان هم خیلی معروفه و در کل بهتون پیشنهاد میکنم که هر وقت به طالقان اومدید از صنایع دستی و سوغاتی‌های خوشمزه طالقان غافل نشید. دوستای عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که همیشه از ما حمایت میکنید و به ما لطف دارید. ما سعی میکنیم ویدیوها تنوع خوبی داشته باشه، جاهای مختلف رو حتما در یک سری ویدیوها بریم و بهتون نشون بدیم و امیدواریم که دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو تو قسمت کامنت ها بدید که برامون خیلی مهمه. براتونم مثل همیشه آرزوی موفقیت و شادی داریم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.